من بارها خدمت دوستان بزرگوار عرض کردم اگر کسی انس با قرآن بگیره خدا وارد زندگیش میشه. یکی از رزق‌های بسیار ارزشمند ماه رمضان. اصلا قرآن وقتی میخواد ماه رمضان رو معرفی بکنه به روزه معرفی نمیکنه. قرآن معرفی میکنه میگه شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن. ماه رمضان اون ماهی که قرآن توش نازل شده. مثل این میمونه که شما گاهی موقع ببینید از یه درخت بلندی باید برید بالا، خب مثلا رو سرشاخه‌های اون درخت با زحمت یه میوه‌ای بچینید. یه موقع اینجوریه، یه موقع اون درخت شاخه‌هاش اومده پایین، میاد دم دستتون قرار میگیره. خیلی راحت میتونید اون میوه رو بچینید. تو بهشت اینجوریه دیگه، به تعبیر قرآن قطوفه ها دانیه، اون شاخه ها و سرشاخه های درختان بهشتی اومده پایین، در دسترسه. در ماه مبارک رمضان داستان اینه که رزق های خدا نازل میشه، نزول پیدا میکنه، در دسترسه.